درود شنوندگان گرامی، راغبان ادبیات، به توجه شما عزیزان، آثار مکمل یکی از شاعران حوزه ادبی عصر 19 بخارا، شمس‌الدین شاهین، تحت عنوان کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل بشنوید. گفتار 15. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او با واسطه نام پدرش مولا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کلابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین مولا امان نام کلابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم به بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. دایره ادبی خطلان زمین در عصر 19 و ابتدای عصر 20 شاعران زیادی را به کمال رسانیده است. اکثر آنها در بخارا تحصیل کرده سپس به زادگاه خود برگشتند و به حیات ادبی خطلان وارد گردیدند. ناصح کلابی، حاجی حسین کنگورتی، رحیمی، حاجی محمود خواجه بلجوانی، ملا رجب، میرزا قدم مجرم راغی، مزراب خان خاطری و باز بسیار دیگران از آن جملند. این شاعران در رشد و تکامل ادبیات این دوره حصه بی‌نظیر خویش را گذاشته با آثار گرانبهای خود در بلند بردن ذوق معنوی اهل جامعه تأثیر مثبت رسانیدند. ز لطف تو شبی وصلت چنان شدم محظوظ که کس نگشت ز شادی به مثل آن محظوظ. ز روی تو شده گلهای گلستان مسحور، ز طرز قامت تو سرو بستان محظوظ. ز چشم و روی و لب لعل تو به گلشنی حسن، به خواب نرگس و گل آب و ناردان محظوظ. ز بندگی درت شاد شد چنان شاهین که کس نگردد از این گونه در جهان محظوظ. ای کاش جان کند ز تنی ناتوان وداع، زان پیشتر که می کند آن دلستان وداع.
سرو است قامتی تو و بوستان کناری من. این طرفه سرو می کند از بوستان وداع. گفتی کنم وداع، ز من جان وداع کرد. ای بی وفا میار دیگر بر زبان وداع. جانا گر اختیاری وداعت به دست ماست، خود گو به اختیاری کی کرده است جان وداع. کردی به من هر آنچه به دشمن نمی کنند، نامت بریده باد ز روی جهان وداع. گفتم کی از رقیب نمایی وداع. گفت روزی که می کند ز زمین آسمان وداع. تا بشنود نگار کند یاد این غریب، شاهین ردیف شعر من افتاد از آن وداع. رفت دامان وصالت ز کف زار دریغ. نیست ممکن که رسد باز دیگر بار دریغ. در شبی وصل دهانم گهر افشان می بود، شدم از فرقت تو دیده خونبار دریغ. همرهی حور جنان دیو نمایان دیدم، گفتم افسوس که شد یار به اغیار دریغ. هست بلبل به هوای رخ گل مستی نشاط، خود به دام افکندم دیده به بازار دریغ. حلقه زلف که در گردن جان بود شاهین، دادم از دست کنون حلقه زنار دریغ. دریغ و حیف که بگذشت روزگاری شریف، پی شماره صیف و شتا بهار و خریف. ز چشم و دل گهر و در مراست آماده، نثار می کنم هر گه که آوری تشریف. رسیده مهر جمال تو چون به اوج کمال، غنی تو از همه تعریف و جمله توصیف. به کف گرفته روان نقد عاشق صادق، کجاست نقد ببازد به مهره تو حریف.
غزل سراست به مدح تو خامه شاهین، ز بحر شعر گهر تازه آورد بر ردیف. بیا بیا که به وصلی توام به جان مشتاق، مرو مرو که به جان آمدم ز درد فراق. به جرم غیر به من نیش میزنی آری، که دانه چون چقو بی دانه میخورد شلاق. رسن به گردنی استازی مکتبی افتد، که پای طفل من آزرده کرد از فلاق. رود فقیه و ز دنبال نور چشمی او، چون ناقه‌ای که رود از قفای او طیلاق. شکستن دلم ای ترک اگر نمی خواهی، چرا به گوشه ابرو شکسته قلپاق. تنت اگرچه ز قیماق خام نرم تر است، دلت گرو برد اما به سختی از قیراق. سرین لاغری او شد نصیبه شاهین، بله که طعمه باز است ران قشقلداق. رفتی و سوخت جان من از تاب اشتیاق، ای کاش با وصال مبدل شود فراق. رویت ندیده سیر دمی وصل بگذرد، گر از 1000 شب به یک افتد اتفاق. طاق است قامتی تو ولیکن به جلوه جفت، جفت است ابروی تو ولیکن به فتنه طاق. تا آشنا کنم سگ کوی تو را به خویش، از پرده های چشم نهم پیش او یلاق. چندان دریده است بانی طاقتم، دستی غمت که نیست دیگر قابلی یماق. چندین قزل ایاق دیگر کرد گندگی، تو با منی ستم زده گشتی قزل پوچاق. بر دل شکنجه هاست ز زلف سیاه تو، چون دزدمنگری که زند میر شب تیاق. از تنگه های نوقیروی بنده یاد کن، بی پول بیا کنون که شدم قری و یتاق.
مقصد وصال توست، بده هر کجا که هست. خواهی درون حجره و خواهی تهی رواق. با من تغافل آری و با غیر تپ تخت. ای بد دماغ با من و با غیر جفت و طاق. زاهد مرا به قول تو هیچ اعتماد نیست. مو تا به مو خلافی و رگ تا به رگ نفاق. بحری حلاله روی بریندان همی کند. صوفی مگر نمود زنی خویش 3 طلاق. زاهد به راه صومعه چندان نمی دوی. افسرده شد مگر سپل و سوده شد تیاق. من بارها شدم به خیالی ورع مرید. شاهین ز شیخ صومعه خدمت نکرده عاق. به باوریت قسم می خورم به جان فراق. که قوت من همه شد خون دل ز خوان فراق. دلا بسوخت ز آه تو خانمان قرار. چرا نمی زنی آتش به دودمان فراق. فراق توست چو افعی منم ز جوری فلک. بسان مهره نهان در ته زبان فراق. ز پیشگاه وصال تو تا رسد خبری. نهاده ایم سر خود بر آستان فراق. سفینه دل من کی رسد به ساحل وصل. ز 4 موجه دریای بیکران فراق. به روزگاری وصال تو رفت آنچه برفت. به من ز جور و جفای تو در زمان فراق. به هر جفا که کند صبر می کنی شاهین. گر از تو شکوه کند خاک در دهان فراق. به ثنای تو که عاجز بود از وی ادراک. نحن لا نقدر از این انا این ثناک. ما ناتوانیم پس ما کجا و ثنای تو کجا.
به ثنای تو که عاجز بود از وی ادراک، نحن لا نقدر از این انا این السناک. تیره شد گوهرکی دیده من بی رخ تو، بس که صد دجله فزون ریختم از گوهری پاک. جز منی غم زده کز دیده کشم خون جگر، کس جگر گوشه خود را نکشاند بر خاک. گر مسیح هم ز فلک از پی درمان آید، بی تو مشکل که رهد جان من از قید هلاک. گر نشد معتقدی باده پرستان زاهد، از چی بهری وضو از تاک تراشد مسواک. هر کجا وهم نشاطی بود از راه حسد، هم از آن وهم مرا چرخ کند استدراک. تا چه ارزد که به پای تو فشاند شاهین، کان لی مهجة اذ جئت جعلناه فداک. همان یک جان داشتم آمد و آن را فدای تو کردم. تا چه ارزد که به پای تو فشاند شاهین، کان لی مهجة اذ جئت جعلناه فداک. علیک در همه بابت دهد خدای کمال، چنان کمال که نبود در او نشانی زوال. همت به فهم دقایق کند دقیق الرأی، همت به درک حقایق کند حقیق البال. اگر سپیر به نام تو قرعه اندازد، به سعدی کوکب بخت توش برآید فال. به صد سعادت فیروزی و نجاح برون، عروس بخت تو آمد ز حجله اقبال. به هیچ مرتبه غافل نمی توان بودن، ز مردمانی تبه انتزاعی شوم سگال. هر آنچه خیر و ثوابی که سر کشید از ما، به چشم اهل حسد نیست غیر شر و وبال. نوید امر و سلامت اگرچه مطلوب است، نوشتنی است ز کیفیت مجاری حال. نوشتنی است اگر امتنان و گر گله است، در آن قباله که با دوستان کنند ارسال. که دوست را شود از امتنان زیاده خلوص، که دوست را گیله نبود دلیل رنج و ملال.
نوشته معتبر است او، پسند نیست وگر چی بوی مشک سیاهی، چی رنگ کاغذ آل. ز دوستان گله شاهین نمی توان کردن، که شد شکست قلم مانعی کتابت حال. یکی از تبدیل رسا حیرت سر به چمنی، یکی از تبدیل رسا حیرت سر به چمنی، سروی ما با قبل بگه سوسمنی، سروی ما با قبل بگه سوسمنی، لبودندان پسر قدیسی میتر، بهتر از لعل بدخشانی و گوری عدنی، بهتر از لعل بدخشانی و گوری عدنی. لبی میگونی تو از غایت سرخی درست، نتوان فرق نمودن ز حقیقی یمنی، نتوان فرق نمودن ز حقیقی یمنی. لبی میگونی تو از غایت سرخی کی درست، نتوان فرق نمودن ز حقیقی یمنی. گفتم شان صفت پنجه به زلفی تو زنم، گفت بردامی دل و دیدش سان پنجه زنی، گفت بردامی دل و دیدش سان پنجه زنی. گفتم ارشان صفت پنجه به زلفی تو زنم، گفت بردامی دل و دیده چه سان پنجه زنی. بر سر کوی تو بگذار قرار گیرم، اونها شد که ملولم ز غمی بی وطنیان. کرد خاصیت لالی لب جانان شاهی، توتی تبی مرا شور به شکر شکنی، توتی تبی مرا شور به شکر شکنی. شنوندگان ارجمند، شما گفتار 15 را از روی کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان گفتار شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم طالبوف. تا برنامه‌های دیگر روح بالیده، خاطری جمع و تندرستی تمنا می‌کنیم.